نگاه کن، یه ذره بچه‌ام دارن بهم میخندن، میگن نامزد خانم اومده. چطوری؟ محض اطلاع باید بگم امروز حسابی خرید کردم، گشتم هم نیست. تو مدرسه جشن تولد داشتیم، انقدر کیک خوردم سیر شدم. یه لطفی بهم میکنی؟ لطفاً بشین اینجا. یه لحظه. چی شد؟ خوبی؟ آره. اسم حنا رو کی انتخاب کرد؟ شماها برید. با یه بزرگی مشورت کردم. یعنی میخوای بگی اون سلمانی است؟ چه فرقی میکنه؟ اسمشو عوض کن. شناسنامه‌شو گرفتم. هر چی عوض کن. سلما دلش میشکنه. باشه، پس من چیز دیگه ای صداش میکنم. تو با هر اسمی که دوست داری صداش کن. من که اصلا میگم اسم بقیه بچه ها رو هم همه رو خودت روشون بذار. من یک کلمم نمیگم. قول. جوابتون مثبته. نه، من این بچه رو نمیخوام. یعنی چی نمیخوای؟ آره، خب منظورم اینه که دخترم هنوز خیلی کوچیکه. اوه، ولی دیگه چی کار میشه کرد؟ 2 بچه رو با هم بزرگ میکنی. برات دارو می‌نویسم. خب غذا بخور، مثل میوه، آب میوه ها. بعد 15 روز بیا ببینمت، باشه؟ من این بچه رو نمیخوام. چی؟ آره. این تصمیم شماست یا تصمیم شوهرتون؟ هر دوتا. ببخشید، من همچین کاری نمی کنم. بفرمایید. ببین، پول خیلی خوبی میدم. شما دارین به هم توهین میکنین. واه، انگار نمیدونم زیرکی چه خبره. شما دیگه مرخصین. اگه تو انجام ندی کس دیگه ای پیدا نمیشه.